امام عصر علیه السلام قبل از اینکه پدر بزرگوارشان شهید بشوند ایشان امام بودند. اینطوری نبود که پدرشان شهید شد ایشان خلیفه خدا شدن و امام شدن. نه، امام عسکری علیه السلام که زنده بودن، امام حجت عجل الله تعالی فرجه الشریف در آن زمان هم امام بودن. در شکم مادر که بودن اون زمان هم امام بودن. در صلب پدرشان بودن اون زمان هم امام بودن. اون زمانی که اصلا پدرشان حضرت امام حسن عسکری علیه السلام به دنیا نیامده بود اون زمان هم امام بودن. شب معراج رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به معراج که رفت، خداوند متعال فرمود که ای رسول من، ای حبیب من صلی الله علیه و آله و سلم، من تو را انتخاب کردم، تو را برگزیدم و از برای تو جانشین تو برادر تو امیر المؤمنین علیه السلام را برگزیدم و امام حسن و امام حسین صلوات الله علیهما را و حضرت زهرا سلام الله علیهم اجمعین را و ائمه خدا علیهم السلام را برگزیدم. آیا میخوای اونها را ببینی؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن که بله، و این حدیث را شیعه هم نقل کرده و عمری هم نقل کرده و سندش خیلی زیاده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن که بله من میخوام ببینم. خداوند متعال نشان دادن، گفتن نگاه کن جانب عرش. نگاه کردن که اونجا 13 معصوم اونجا موجود هستند و در بین اونها، در وسط اونها حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف و روح له الفدا موجود بود و اونجا بله مانند نور، مانند ستاره درخشان در میان اونها می درخشید. لذا حضرت امام عصر علیه السلام حجت خدا بودند قبل از اینکه به دنیا بیان. پدرشان هم که زنده بودند حضرت امام عسکری علیه السلام، ایشان حجت خدا بودند. و در روایات، مثلا روایات زیاده که وقتی که شیعیان مشرف می شدن از راه دور می رفتن برای سوالات مشکل از حضرت امام عسکری علیه السلام، امام عسکری علیه السلام می فرمودند که از ایشان بپرسید، ایشان حجت خدا هستند. و از این طفل مثلا 2 ساله 3 ساله به ظاهر طفل اما در حقیقت عظیمتر از زمین و آسمان میپرسیدن و معجزات میدیدن و قضای حوائج اونها صورت میپذیرفت و مشکلاتشان حل میشد و جوابهای علمی خود را اخذ میکردن. اما هر وقتی که 2 امام در یک زمان باشد، یک امام صامت و ساکت هست، امام دیگر ناطق به حق هست. امام عصر علیه السلام وقتی پدرشان شهید شدن، زعامت مردم و ریاست مردم که به دست پدرشان بود به دست ایشان، بله، بعد از آن ادارهشان مستقیما به دست ایشان افتاد. و الا از عصمت واجب الطاعه بودن، این که علم ایشان علم پروردگار عالم و علم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست، این در حیات پدرشان هم بود. احوال ایشان 15 شعبان سال 255 تا 8 ربیع سال 260 ولادت ایشان تا شهادت پدر بزرگوارشان امام عسکری علیه السلام، این در کتاب بحار الانوار مجلد 51 آمده. اونجا وقایع متکرر و مختلف اونجا آمده که ایشان متولد شدن، ملائکه به زیارت ایشان آمدن، ملائکه ایشان را بردن به آسمان بردن و اونجا روایات معجزات خیلی زیاد ذکر شده. بله، در اون ایامه که پدر بزرگوار ایشان امام عسکری علیه السلام زنده بودند و حیات ظاهری تشریف داشتند. لذا این جشن 9 ربیع جشن امامت امام عصر علیه السلام نیست. این را بدانید شیعیان، این اصل جشن همون جشن بقر. جشن بقر چی؟ پاره شدن دیگه. رخه شبکه ولایت. شما که ناراحت میشین با شما تسلیت عرض میکنم. آقای قزوینی با شما تسلیت عرض میکنم، شما ناراحتی آمدی 3 شبه که جلسه گذاشتی سخنرانی میکنی که 9 ربیع را نگیری. شما بعد شما مستحقین تسلیت هستین. مولوی قزوینی را تسلیت بکن. اما شیعیان جشن پاره شدن. چی پاره شد؟ کجای عمر پاره شد؟ عمر خلاصه نرمش قهرمانان انجام داده. بله، با امید این که جناب ابو لولو علیه السلام در این نرمش با ایشان مشارکت میکنه. ابو لولو علیه السلام چون اهل گناه نبود که این در نرمش قهرمانان با ایشان مشارکت بکنه. ابو لولو علیه السلام به جای این که در نرمش با ایشان مشارکت بکنه، فلان جای عمر را بله با خنجرم که چه خنجری خلاصه درید و پاره کرد.